سلام به دوستای خوبمون، درود و مهر به شما. در واقع ما الان روزهای آخرمون در تعطیلاتمون هست. ما نزدیک 6 هفته در سفر بودیم و میخواییم خلاصه ای از کارهایی که انجام دادیم و با شما در میون بذاریم و امیدواریم که براتون مفید باشه. Okay, yeah, as you said, we've been away for 6 weeks on our holiday. And we're focusing on Southeast Asia. Okay. So Vietnam, Thailand, Malaysia and Singapore. اوکی. ما این کشورهایی که رفتیم و مارتین جون گفتن، ما این کشورها رو با 7 تا پرواز گذروندیم. 3 train rides. ما 3 تا قطار تو این مسیر های این کشورهای مختلف عوض کردیم. 3 bus rides. و 3 تا اتوبوس بین کشورهای ویتنام، مالزی، تایلند، سنگاپور انجام دادیم. And 1 ferry, wouldn't it? و یه قایق هم شاملش میشه که در تایلند به جزیره فوکوک میخواستیم بریم. قطار اولی که گرفته بودیم چند تا اتوبوس 20 ساعت طول کشید. قطار دومی 17 ساعت بود. به اصطلاح عوض کردیم که هر کدومش حدود 4-5 ساعت طول کشید. Obviously, we had to have accommodation throughout the journey. We stayed in 6 hotels. ما 6 تا هتل تقریبا تو این مدت عوض کردیم. از فکر کنم از 2 ستاره تا 5 ستاره بود. یعنی از هتل معمولی تا تاپ ترین هتل که الان اینجا هستیم در سنگاپور، هتل مارینا بی ساند هست. I mean, all of them had Wi-Fi, a safe, a fridge. They had good beds, and all the rooms were very quiet. تمام این هتل‌هایی که ما رفتیم از 2 ستاره تا 5 ستاره هم وای فای داشت، هم یخچال داشت که خیلی خوب بود. یعنی هر خریدی هم که ما می‌کردیم بیرون تو یخچال میتونستیم نگه داریم و برای صبحونه، ناهار، شام یا استفاده بکنیم. و تختش هم خیلی خوب بود، دوشکاش خیلی مرتب تمیز بود. همینطور گاو صندوق هم داشت. Some hotels we had breakfast and some hotels we choose not to have breakfast. بعضی هتل‌ها رو خودمون دوست داشتیم صبحونه رو خودمون انتخاب کنیم. بعضی هتل‌ها صبحونه شامل میشد. And some hotels didn't have any breakfast or food. آره، هیچ هتلی هم مثلا اصلا غذایی نداشت، یعنی بدون غذا بود. You wouldn't have any problems eating or drinking outside of the hotel. آره، تمام این کشورهایی که ما رفتیم، تمام این کشورها انواع اقسام غذاهای مختلف رو داشتن، چه در رستوران‌ها، چه در استریت فود، یعنی غذاهای خیابونی. یعنی اگر هتلی سرویس غذا نداشت، خیلی راحت میشد از بیرون غذا تهیه کرد. Western food and of course Persian food is not freely available in those countries, so you would struggle to get any type of good quality food. But Western food, you can find it, but you have to bear that in mind when you travel. البته وقتی که سفر میکنیم ما ایرانی ها، همونجور که مارتین جون گفت، خیلی به غذاهای ایرانی دوست داریم، ولی متاسفانه کشورهایی که ما رفتیم رستوران‌های ایرانیش نبود و یه رستورانی هم که بود بانکوک بود که از طریق یکی از دوستای مجازی بهمون پیشنهاد دادن. غذاش خوب بود ولی خب سرویسش آنچنان جالب نبود و خود ایرانی ها نبودن، یعنی اکثرا یا فیلیپینی هستن یا مالزی هستن. کارمنداشون به این صورت بود. In terms of traveling to each country locally around the city or neighborhoods, each country had good bus service, metro underground service, and of course taxis. And we found Grab to be a very useful and safe way of traveling by car. Sometimes when you can't get onto a metro, easiest way is to go by Grab, whereas the local taxis, you've got to be very careful because they can cheat. Yes. Yes. برای این سفرهایی که ما انجام دادیم اکثر کشورها از نظر مترو، از نظر اتوبوس، از نظر آندرگراند، از نظر قطارهای هوایی خیلی مجهز بودن و به راحتی میشد انجام داد. و ولی ما بیشتر خودمون
با گرب، یعنی مثل همون اسنپ که در ایران هستش، ما به اون صورت از طریق گرب به همه جا میرفتیم، به خاطر اینکه خیلی امنیت داشت، یعنی قیمتش مشخص بود، مسیر رو مشخص میکرد و خیلی بهتر از تاکسی های معمولی بود. چون تاکسی های معمولی تو هر کشوری که میرین خیلی باید مواظب باشین، هم اولا مسیرها رو ممکنه عوض کنن و از همه مهمتر قیمتاشونه خیلی گرونتر از گرب هستش. The metros, Malaysia and Singapore had the best public metro service. آره، مالزی و سنگاپور بهترین سرویس مترو رو داشت. We found that Vietnam had the best Grab service. آره، ویتنام از نظر بهترین سرویس گرب رو داشت. The train service in Vietnam and Thailand, their first class and second class is not the standard that you would expect. It's not up to European standard, but it's a lot cheaper than Europe. از نظر قطارهای ویتنام و تایلند البته تمیز بودن، ولی خب انتظار این که استاندارد اروپا رو داشته باشه نداشتن، ولی خب از نظر اکونومی و قیمتش خیلی خوب و مناسب بود، ارزونتر از اروپاست. آره، اتوبوسایی که مثلا از مالزی به سنگاپور اتوبوسای 2 طبقه بود که خیلی خوب بود و سرویسشون هم مرتب بود، آب و غذا و پتو و بالش اینا همه خیلی خوب بود. Southeast Asia is along the equator, so the weather is normally always warm, but it is different. It's not as dry as it would be in Iran or Turkey, so it is more humid. آب هوای این کشورهایی هم که ما رفتیم کلاً خیلی شرجی هستش، مثلا شمال ایرانه، ولی خب گرم بود، خوب بود، ولی به خوبی آب هوای خشک ترکیه نیست. آب هوای ترکیه خیلی خوبه، ولی خب گرم و شرجی بود. از نظر اینترنت که به موبایل وصل بشیم یه سیستمی هست به اسم ای سیم که خیلی عالیه، یعنی شما هر جا که برین میتونین از این سیستم استفاده کنید. ولی مارتین از سیم‌های محلی لوکال سیم کارت میگرفت، استفاده میکردیم و خیلی مهمه که کانکشن اینترنت رو حتما باید داشته باشیم. این سیم که ما میگیم اصلا احتیاجی به سیم کارت نداره. When you arrive at the country that you're going to, it will automatically activate your mobile data. I think we paid about $12 for about 5 gigabytes up to a month. چون احتیاجی به سیم کارت فیزیکی نداری که بندازی توی موبایلت و وقتی که وارد یک کشوری میشی اتوماتیکی خودش اکتیویت میشه و وصل میکنه و خیلی هم عالیه. ما اطلاعات مختصری رو اینجا تونستیم بهتون بدیم، ولی لینک هاشو انشالله در آینده میخوام کلیپ های ویدیویی در یوتیوب بذاریم و توضیحات بیشتری هم اگر خواستید از طریق همین کلیپ های ویدیویی میتونید ببینید. در صورت سفر خیلی خوبی بود برای یک زوج ایرانی و انگلیسی که از هر نوع موقعیتی تونستیم به نحو احسن استفاده بکنیم و امیدواریم کلیپ های بعدی ما رو ببینید. اگه تا اینجا از به اصطلاح گفتگوی ما لذت بردید، لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره و خیلی دوستتون داریم و امیدواریم در ویدیوی بعدی شما رو ببینیم. درود و مهر از طرف من و مارتین به شما دوستان عزیز. Bye bye. بای بای.